بینندگان گرامی سلام و وقت بخیر و به یک بسته یه تازه یه خبری از دری میدیا خوش آمدید. برخی از منابع مدعیان که 4 فرد مسلح بر یک موتر کارمندان ملکی طالبان حمله کرده و چندین تن را کشته و زخمی کردند. در همین حال وزارت امر به معروف طالبان میگوید که صدها نهاد دولتی و غیر دولتی را بررسی کردند. همچنین از نورستان خبر می‌رسد که یک چوپان در این ولایت کشته شده است. همچنین شماری از زنان آرایشگر بر روزنامه گاردین گفتند که سالن‌های زیبایی مخفی را ایجاد کردند. از سوی هم از اسلام آباد پاکستان خبر می‌رسد که پلیس این کشور 10 افغان را با ویزا و کیس‌های P1 و P2 بازداشت کردند. با ما باشید و از جزئیات این اخبار و چندین گزارش تازه و مهم دیگر آگاه شوید. منابع در اسلام آباد میگویند که پلیس این کشور بار دیگر دست به تلاشی خانه‌های مهاجران و بازداشت گسترده آنان زده است. طبق اطلاعات یکی از منابع، نیروهای پلیس پاکستان از حوالی ساعت 6 بامداد روز پنجشنبه 11 اسد بازرسی خانه به خانه را در ساحات G13، H13، B17 و همچنین در منطقه بارکاو و چندین ساحه دیگر در اسلام آباد به خاطر بازداشت مهاجران افغانستان آغاز کرده است. منبع میگوید که بر اساس اطلاعات جمع‌آوری شده تا کنون بیش از 150 تن از جمله کسانی که کیس P1 و P2 آمریکا دارند و منتظر پرواز بودند بازداشت و به کمپ منتقل شدند. پلیس پاکستان حین بازداشت این افراد با اسناد آنان از جمله ویزا توجهی نکردند. گفته می شود که در میان کسانی که بازداشت شدند زنان نیز شامل هستند. در همین حال شماری از زنان آرایشگر بر روزنامه گاردین گفتند که بر اثر مشکلات اقتصادی مجبور شدند سالن‌های زیبایی مخفی ایجاد کنند. پس از مسدود شدن آرایشگاه‌های زنانه بعد از دستور طالبان بیش از 12,000 آرایشگاه بسته شدند و بیش از 60,000 زن کارهایشان را از دست دادند. یکی از آرایشگران زن در کابل با گاردین گفته که هرگز تصور نمی کرد روزی مجبور شود مخفیانه کار کند. او نگران است که با افشا شدن آرایشگاهش جریمه و زندانی شود. طالبان اما می گویند که این آرایشگاه ها خلاف اسلام و باعث ضایع شدن پول های مردم می گردد. و ادعای طالبان گرفتن پولهای زیاد و درست کردن زنان بر اساس روشهای غربی خلاف آموزه‌های اسلامی است و لذا زنان نباید در این بخش فعالیت کنند. همزمان با این وزارت امر به معروف طالبان اعلام کرده که در یک هفته گذشته صدها نهاد دولتی و غیر دولتی را بررسی کرده است. این وزارت گفته که محتسبانش برای نظارت بر رعایت حجاب، پایبندی به نماز جماعت و آراسته نمودن صورت و سیرت مطابق سنت نبوی به این نهادها رفتند. وزارت امر به معروف و نهی از منکر طالبان روز پنجشنبه 11 اسد در خبرنامه گفته که آنها با کارمندان توصیه‌های اصلاحی ارائه کردند و درباره حجاب به آنها توضیح دادند. همچنین منابع محلی در نورستان میگویند که تفنگداران ناشناس یک چوپان را در این ولایت تیرباران کردند. با گفته منابع این چوپان روز چهارشنبه 10 اسد در منطقه چروک از مربوطات ولسوالی دوآب به قتل رسیده است. منابع از این شخص به نام شاه سعید یاد می‌کنند و می‌افزایند که او هنگام چراندن مواشی هدف قرار گرفته است. طالبان اما تا کنون در این مورد چیزی
نگفتن. در همین حال روزنامه 8 صبح مدعی شده است که در گلوله باری تفنگداران ناشناس بر مطر حامل کارمندان چندین اداره طالبان دست کم 7 تن کشته شده و شمار دیگری زخمی شدند. با گفته این منبع این حمله حوالی ساعت 7 بامداد روز چهارشنبه 10 اسد بر یک موتر نوع انترنشنال سیتدار طالبان در ساحه بازار قلعه حیدرخان از مربوطات ولسوالی پغمان رخ داده است. منبع اضافه کرده است که در موتری که هدف تیراندازی قرار گرفته دست کم 30 کارمند چندین اداره ملکی طالبان حضور داشته و به سوی میدان وردک در حال حرکت بودند. گفته می شود که این افراد کارمندان ادارات محلی طالبان در میدان وردک بودند، ولی در مورد هویت دقیق آنها گزارشی در دست نیست. گفته می شود که این حمله را 4 تن از افراد مسلح انجام دادند. با گفته منبع در جریان درگیری یکی از 4 مهاجم جان باخته و سرنوشت 3 تن دیگر آنان خبری در دست نیست. طالبان اما تاکنون این ادعا را رد و یا تایید نکرده و در این مورد چیزی نگفتند. تاکنون هیچ گروهی هم مسئولیت این حمله را بر عهده نگرفتند. طالبان اما گزارش ها در مورد ناامنی و وقوع حملات بر نیروها و کارمندان آنها را رد می کنند. طالبان می گویند که افراد آنها بر 100% خاک افغانستان تسلط دارند و هیچ مشکلی وجود ندارد. اوز خواهم الحمدلله افغانستان و قوی اسلامی حکومت داری او بخواهر طول جغرافیا که امنیت تامین کرده داد دیگه خارندوی کهیسه از سوی هم مسعود پزشکیان رئیس جمهور جدید ایران محمد جواد ظریف وزیر امور خارجه سابق این کشور را به عنوان معاون راهبردی خود تعیین کرده است. طبق حکم پزشکیان ظریف باید مسئولیت مرکز بررسی های استراتژیک ریاست جمهوری را بر عهده بگیرد و با بهره گیری از تجربه مدیران ارشد گذشته و نخبگان اهداف قانون اساسی، چشم‌انداز و سیاست های کلی نظام را رصد و بر رئیس جمهور گزارش کند. دوستان گرامی، به پایان برنامه کنونی رسیدیم. از اینکه تا این دم با ما همراه بودید سپاسگزاریم. بینندگان عزیز، جهت آگاهی از مهمترین و تازه‌ترین خبرها و گزارش‌های افغانستان و جهان لطفاً ویدیو را لایک نموده و به کانال ما مراجعه نمایید. تا برنامه‌های بعدی، الله نگهدار.